برادرای عزیز، برداشتن انگشت سبابه در نماز مثال همین ما گفتم خواستم برای شما بفهمونم. نگاه کنید این یکمش سنت پیامبر مونه، جناب پیامبر همین کردن مثال معلم ما. و نگاه کنید که در مذهب امام مالک، امام شافعی، امام ابو حنیفه رحمت الله علیه و امام احمد حنبل، چهار مذهب مثال این سه مذهب دلیل های خودش برای برداشتن انگشت سبابه داره، گفتگیه. و همچنین نگاه کنید که در مذهب خودمون دو تا رساله اومدگی برادر عزیز، دو کتاب مخصوص درباره همین انگشت سبابه برداشتن در همین مسئله دو کتاب آوردگیان. انا دیگه مذهبات دو تا اومدگی مذهب خودمون. مثال یکم کتابش یکم رسالهش از مولا علی قاری، دوم رسالهش از ابن عابدین شامی برادر عزیز. این هم در مذهب امام ابو حنیفه بودن که مثال وقتی که میگه در نماز شتگی مثال نماز خوندسی تشهد میخونیم مثال التحیات لله والصلوات والطیبه السلام علیکم ایها النبی و رحمت الله و برکاته السلام علیکم و علی آله الصالحین و اشهد ان لا اله دم می‌برداریم الا الله دم می‌پرتیم برادر عزیز. فهمیدین؟ الا الله دم می‌پرتیم. حتی ثواب و بگیم بزرگی شبیه که میگه وقتی همین الا الله دک می‌پرتیم همچنان است میگه پیامبر که یک همین گروزای آهنی ایکو خیلی کلولا کو دومو رو میزنه کو چپا میکنه کو دیگه نه همون تیکنو پاگه دیگه میرم دیگه من اصول هستم خیلی حتی ضربه همین خیلی که میزنه مثلا دوم چپا میشه ضربه یعنی میگه خیلی که شما وقتی که میوردارین هوی میگه همچنان میگه شیطان شما میزنین میگم خیلی ضربه این بهترینه. وقتی که میگه ورش الا الله گفته پرتوش اینا میگه میخپیشه مستیود دیدی نه بو پیش بیار بینا مثلا پیش دیگه مثلا نمیخه نگاه کنید دیدی نه میخپی مستی حتی بر همین نگاه کردنش هم در مذهب خمون مستحبه. همین جا نگاه کرده همین چلیک تو ان شاء الله دوام میتی مثال میخونی تشهدا رو میخونی تا وقتی که بود کردی میپرتویش السلام علیکم و رحمت الله السلام علیکم و رحمت الله نور علی نور میشوه. استوریش که پدیلیش که ان شاء الله الله همه ما رو در حفظ زمان خودش نگه داره. السلام علیکم و رحمت الله.